نمیدونم چی شد که اینجوری شد، نمیدونم چند روز نیستی پیشم. اینا رو میگم که فقط بدونی دارم یواش یواش دیوونه میشم. تا کی به عشق دیدن دوبارت تو کوچه ها خسته بشم بمیرم. تا کی باید دنبال تو بگردم، از کی باید سراغ تو بگیرم، از کی باید سراغ تو بگیرم. قرار نبود چشمای من خیس بشه، قرار نبود هرچی قرار نیست بشه، قرار نبود دیدن تو آرزوم شه، قرار نبود که اینجوری تموم شه. یادت میاد ثانیه های آخر گفتی میرم اما میام به زودی، چشمامو بستم نبینی اشکمو، چشمامو وا کردم و رفته بودی، چشمامو وا کردم و نوبت داشتم. قرار نبود چشمای من موقعی هست که یه سری موزیکا باعث اتفاقات خوبی توی زندگیتون میشه، توی واقعا یک ناامیدی عجیب و غریب با یک حال بد و فکر میکنم حدوداً 4-5 سال از موزیک کار کردنم میگذشت، تقریبا احساس میکردم که حالا هر اتفاقی افتاده حالا شانس بوده، اتفاق بوده، قرار نبود من رو از این رو به اون رو کرد. و امروز شما بعد گذشت این همه سال 14 سال 15 سال خواستش